أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت خلیفه پنجم مسیح ایده الله تعالی به نصر العزیز پس از تلاوت تشهد تعوذ و سوره فاتحه فرمودند: امروز آخرین جمعه ماه مبارک رمضان است. ماه رمضان رو به پایان است و کم نیستند کسانی که قصد داشتند در ماه رمضان عبادت کنند و در درون خود تحولی ایجاد کنند، اما نتوانستند به آنچه در نظر داشتند عمل کنند. عده‌ای هستند که چنین نامه‌هایی برای من می‌نویسند و امروز آخرین روز ماه مبارک رمضان نیز پس از چند ساعت به پایان می‌رسد. روز جمعه آن روز مبارکی است که در آن لحظه خاص برای قبولیت دعا دارد. از این رو حتی اگر روزهای ماه رمضان را آنطور که می‌خواستیم نگذرانده ایم یا یک مؤمن باید به روشی سپری می‌کرد، باید امروز این عهد را ببندیم و دعا کنیم که خداوند متعال عیب‌های ما را نادیده بگیرد و به ما رحم کند و ما را قادر سازد تا در زندگی خود مسیری را که خداوند متعال از ما می‌خواهد دنبال کنیم. خداوند متعال بخشنده است. در مورد قبولیت دعاهای ما نفرموده است که در ماه رمضان ساعتی در روز جمعه برای قبولیت دعا پیش می آید، بلکه به این امر به عنوان یک ویژگی خاص روز جمعه تصریح کرده است. از این رو ما باید این سوگند را در دعای امروز من بخوانیم که حتی پس از این ماه رمضان معیار تقوای خود را بالا برده و برای آن تلاش کنیم و در راه رسیدن به قرب خداوند متعال تلاش کنیم و از جمعه تا جمعه دیگر خداوند متعال را با اخلاص عبادت کنیم. باید عهد کنیم که و زمان بین هر جمعه را به عبادت و عمل صالح بگذرانیم و ایمان را بر دنیا مقدم داشته باشیم و تا ماه مبارک رمضان سال آینده به طور مستمر به روالی که در این ماه انجام دادیم عمل کنیم. و برنامه‌ای که برای ایجاد تحول خاص در درون ما ساخته بودیم اما به دلایلی نتوانستیم آن را دنبال کنیم، پس اینها اعمالی هستند که تقوای واقعی را ایجاد می کند. به علاوه اگر خالصانه برای رضای خدا عبادت کنیم و اعمال نیک انجام دهیم، خداوند متعال که از هر کسی بخشنده و مهربان است، برکاتی که در این ماه رمضان توانستیم کسب کنیم همچنان ما را عطا می کند.
بنابراین آنچه واقعا اهمیت دارد تقواست. آنچه واقعا مهم است عمل مستمر به دستورات خداوند متعال است. آنچه واقعا مهم است ترس از خداوند متعال و جلب رضایت اوست. اگر ما به این عمل کنیم و اگر یک بار دیگر خود را در این زندگی مادی غوطه ور نکنیم، جایی فراموش کنیم که ایمان را بر جهان مقدم بدانیم، دعاها و تلاشها که در این ماه رمضان برای اصلاح خویش انجام دادیم، صرف نظر از این که چقدر ما تلاش کرده ایم و کیفیت آنها چقدر است، خداوند متعال همچنان به ما برکت خواهد داد. از این رو این جوهره است که همیشه باید به آن توجه داشته باشیم. هر احمدی باید همیشه حواسش به دستیابی به این هدف باشد. به علاوه هنگامی که در زندگی خود راه حق را گام برداریم و رضای خداوند متعال را طلب کنیم، آنگاه الگو برای فرزندان و نسل‌های خود خواهیم بود که روحیه عمل صالح را از نسلی به نسل دیگر القا می کند. به فضل خداوند متعال ما با امام این عصر و غلام حقیقی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیعت کرده ایم. از جمله شروطی که بر آن بیعت کرده ایم اصل آن این بود که همیشه تقوا را در نظر داشته باشیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام به ما تلقین کردند تا آن تحولی در درون ما ایجاد شود که در هر سال فقط یک ماه انقلاب نیاورد و یا این که در یک سال فقط برایش یک ماه تلاش نکنیم. همانا خداوند متعال در ماه رمضان برای به دست آوردن معیارهای تقوا یک محیط تربیتی برای ما فراهم کرده است تا معیارهای والای حق را به دست بیاوریم. با این حال او این محیط را مهیا کرده است تا پس از هر ماه رمضان ما همچنان به مرحله فراتر از معیارهای تقوا را دست بیابیم. نه این که بعد از هر ماه رمضان یک بار دیگر به معیار پایین‌تر خود برگردیم. از این رو همون گونه که اشاره کردم حضرت مسیح موعود علیه السلام مبعوث شده‌اند تا معیارهای تقوی ما را بالا ببرند و بارها ما را به این امر توصیه کردند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در یکی از موارد فرمودند: من مبعوث شده‌ام تا زمان راستگویی و ایمان دوباره برگردد و تقوا دلها را برانگیزد. این هدف از ظهور من است، یعنی هدف از ظهور من همین است. فرمودند: به من گفته شده است که آسمان پس از دور شدن از زمین بار دیگر به زمین نزدیک خواهد شد. اینها مواردی است که باید همیشه در ذهن داشته باشیم. عصر حضرت مسیح موعود علیه السلام که به صورت خلافت بر احکام نبوت است، عصری است که تا روز قیامت بر اساس نبوت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ادامه خواهد داشت و این پیروان حضرت مسیح موعود علیه السلام هستند که در عین پایداری بر حق ایمان خود را حفظ می کنند و به درجات رفیع آن می رسند. اما با انجام یک عمل صالح به این امر نمی توان رسید، یا داشتن میل به انجام اعمال نیک یا فقط با یک ماه خواندن نماز و دلبستگی آباد کردن مسجد برای یک ماه به دست نخواهیم آورد. در واقع اگر کسی حق را پذیرفته و با حضرت مسیح موعود علیه السلام
بعید کرده است. باید در اعتلای معیار ایمان خود کوشش ویژه داشته باشد. هنگامی که ما به این هدف می رسیم از کسانی به حساب می آییم که با حضرت مسیح موعود علیه السلام پیوند خاصی دارند. کسانی که هدف از بیعت خود را درک کرده و به تقوا پرداخته‌اند همان کسانی هستند که درباره آنها حضرت خداوند متعال به حضرت مسیح موعود علیه السلام فرموده است: من با تو و با عزیزانت هستم. برای محبوب شدن اساسی ترین شرط این است که به گفته هایشان پایبند باشد و زندگی خود را مطابق میل او پیش ببرد. خداوند متعال در این وحی اعلام می دارد که با دوستداران حضرت مسیح موعود علیه السلام خواهد بود. بنابراین وقتی خداوند متعال خود تکیه گاه فردی می شود دیگر نیازی به هیچ چیز دیگری نیست. خوشبخت کسانی از ما هستند که در ایمان خود به این معیار رسیدند که به موجب آن برای همیشه از حمایت خداوند متعال برخوردار می شوند. کسانی که خدای متعال را در کنار خود داشته باشد زندگی دنیا و آخرتش بهشت می شود. بنابراین ما باید اهداف حضرت مسیح موعود علیه السلام را محقق کنیم و در عین حال تقوا را در درون خود القا کنیم. با این حال این تنها زمانی میتواند اتفاق بیفتد که ما در تلاش برای رسیدن به رضای خداوند متعال ثابت قدم باشیم. در این اقتباس حضرت مسیح موعود علیه السلام فرموده‌اند که در این صورت آسمان ها به زمین نزدیک می شود. آسمان به زمین نزدیک می شود. زمانی ما به قرب خداوند متعال می رسیم و مشمول فضل او می شویم که راه که حضرت مسیح موعود علیه السلام در پرتو قرآن و سنت برای ما بیان کرده‌اند طی کنیم. ما جمله افراد خوشبختی خواهیم بود که خداوند متعال برکات خود را بر آنها نازل می کند و دعایشان را خداوند متعال مستجاب می کند. و زمانی که در زندگی خود شاهد این نشانه ها خواهیم بود این اعتماد را خواهیم داشت که دیگران را با اطمینان دعوت کنیم که اگر بخواهند با خدای متعال رابطه زنده برقرار کنند و ایمان خود را تقویت کنند باید مسیح موعود را بپذیرند که بنده واقعی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است. با این حال این تنها در صورتی امکان پذیر است که به معیارهای عالی تقوا دست یابیم و سپس به طور مستمر بر آنها ثابت بمانیم. آن وقت است که شاهد نشانه های نعمت و افضال خداوند متعال خواهیم بود. پس کسانی که از ما این اصل را درک کرده و با رعایت موازین والای فضیلت و درستی زندگی خود را پیش میبرند یا در این راه تلاش میکنند شاهد نشانه های عنایات خداوند متعال خواهند بود. هر یک از ما می توانیم شاهد این نشانه ها باشیم که زندگی خود را با پیروی از راه های صالح بر اساس دستورات خداوند متعال پیش ببرند. تقوای واقعی چیست؟ کسی که در راه حق قدم گذارد چه صفتی دارد؟ رفتار خداوند متعال با چنین شخصی چگونه است؟ در همین رابطه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند تقوای واقعی و جهالت با هم نمی توانند یک جا بمانند. این یک اصل اساسی است که انسان با تقوا نمی تواند جاهل باشد. انسان حقیقی
با تقوا عبادت می کند و همچنان حقوق هم نوعان را نیز ادا می کند. از این رو این نکته اساسی است که ما باید همیشه در نظر داشته باشیم. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند حقیقت همراه با نور است، چنان که خداوند جلیل فرموده است، یعنی ای کسانی که ایمان آورده اید، اگر در راه خدا با استقامت نشان دهید و بر کار نیک استقامت کنید و به آن چنگ بزنید، خداوند شما را از بدخواهانتان جدا می کند. این حضرت مسیح موعود علیه السلام ترجمه توضیحی نوشته‌اند که اگر کسی در راه حق ثابت قدم باشد و برای رضای خدا به آن چنگ بزند، خداوند متعال بین صالحان و دیگران فرق میگذارد. چه فرقی می کند؟ یعنی نوری نصیب شما خواهد بود. هر کجا که می روی نور همراه شما خواهد بود. یعنی آن نور تمام اعمال و گفتار و قوا و حواس شما را روشن می کند. عقلتان روشن می شود و در هر آنچه می گویید نور پدیدار می شود. در چشم و گوش و زبانتان و در گفتارتان و در تمام حرکاتتان نور دیده می شود. راههایی که در آن قدم می زنید روشن می شود. خلاصه همه راهها و راههای قوا و حواستان پر از نور می شود و همه در راه نور خواهند رفت. بنابراین این معیاری است که یک مؤمن واقعی در یک فرد صالح باید تلاش کند و به آن دست یابد. حتی اگر ماه رمضان هم گذشته باشد، باز هم می توانیم برای رسیدن به این هدف تلاش کنیم. خوشا به حال کسانی است ما که این مرتبه نائل می شوند که خداوند متعال بر گفتار و کردار ما نفوذ کامل دارد و هر عمل ما برای رسیدن به رضای او انجام می شود. هر حرکت ما، یعنی هر عمل ما برای رسیدن به رضای خداوند متعال باشد. وقتی این به عمل می آید، تنها در اون صورت می توانیم از نور معنوی خداوند متعال بهره مند شویم. هدف ما به جای جستجوی زرق و برق و جاذبه های دنیا رسیدن به رضای خداوند متعال است. در آن صورت هدف ظهور حضرت مسیح موعود علیه السلام را برآورده می کنیم و سعی می کنیم به سوگند خود عمل کنیم و اگر مایل نیستیم که این تحول پاک را در زندگی خود ایجاد کنیم و در این زمینه تلاش کنیم، ادعاهای ما در مورد پذیرش حضرت مسیح موعود علیه السلام درست نیست. همچنین اعمال نیک در ماه رمضان هیچ سودی ندارد. بنابراین باید پیوسته خود را تحلیل و بررسی کنیم که آیا پیوسته در تلاش برای رسیدن به تقوا هستیم که حضرت مسیح موعود علیه السلام در پرتو آیه قرآن برای ما توضیح داده‌اند. اگر بخواهیم زندگی خود را بر این اساس تغییر دهیم، قطعاً آماده مبارزه با شیطان هستیم و خداوند متعال نیز در تلاش ما برای به چالش کشیدن شیطان و هر هجوم او ناموفق و بی نتیجه خواهد بود. در این عصر کنونی شیطان ما را از هر سو احاطه کرده است و رهایی از چنگال او بدون یاری خداوند متعال ممکن نیست. با این حال خداوند متعال به کسانی که به نیکی پایبند هستند کمک می کند. ما باید همیشه به یاد داشته باشیم که این دوران به ویژه دوران حملات شیطان است. او با تمام حربه ها، تاکتیک ها و سلاح های خود حمله می کند. آنها همچنین حمله خطرناکی هستند که قبلا مشابه آنها دیده نشده بود. بنابراین در چنین شرایطی
نیاز ویژه‌ای به پیشگاه خداوند متعال است، چه در تلویزیون، چه شبکه‌های اجتماعی و برنامه‌های دیگر، چه در مدرسه کودکان و برنامه‌های آنها. شیطان با شیوه‌های فریبنده خود چنان محیط خطرناک ایجاد کرده است که بدون یاری خداوند متعال امکان نجات و رهایی وجود ندارد. در حال حاضر بزرگترین دغدغه حفظ فرزندانمان و نسل‌های آینده از حملات دجال و شیطان است. برای این کار باید توجه خاصی داشته باشد و هر پدر و مادر احمدی باید در این زمینه و نظام جماعت تلاش کنند. بدین جهت هر احمدی که به سن بلوغ رسیده و دارای عقل است باید در حال سجده در برابر خداوند متعال و استعانت از او در رسیدن به بالاترین درجات نیکوکاری بکوشد تا به یاری خداوند متعال در برابر حجمه های دجال به مبارزه برآیند. ما نباید بعد از ماه رمضان آروم بگیریم و راحت بنشینیم، بلکه باید در افزایش معارف قرآنی خود کوشش کنیم تا فضای خاصی در خانه های من برقرار شود. ما باید نماز خود را حفظ کنیم و به نماز توجه ویژه داشته باشیم تا از حملات شیطان و دجال در امان بمانیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام در یک مورد ضمن ذکر مکر و نیرنگ شیطان فرمودند لازم به ذکر است که دجال به معنای گمراه کننده در حقیقت به کسی اطلاق می شود که مظهر شیطان است. در کتب مقدس قبلی در رابطه با روزهای آخر نوشته شده بود که در این دوره نبردهای زیادی با شیطان در می گیرند، اما شیطان در نهایت شکست خواهد خورد. این امید در این است که کسانی که به درستی پایبند هستند و در این راه مبارزه می کنند در نتیجه شیطان مغلوب می شود. اگرچه در زمان هر پیامبری شیطان رام شد، اما فقط به معنای مجازی بود. در معنای حقیقی واقعا مقدر بود که مسیح او را مغلوب کند و شکست دهد. خداوند متعال وعده پیروزی به این بزرگی داده است که فرمود و جاعل الذین اتبعوک فوق الذین کفروا الی یوم القیامه، یعنی من پیروان واقعی تو را تا روز قیامت بر دیگران مسلط خواهم کرد. بنابراین برای تبدیل شدن به یک پیروی واقعی باید تقوا را اتخاذ کرد و به تعالیم او عمل کرد. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند بنابراین شیطان در این روزهای آخر با تمام قدرت می جنگد، اما پیروزی نهایی واقعا از آن ما خواهد بود به خواست خدا. خداوند متعال وعده خود را به حضرت مسیح موعود علیه السلام داده است که در برابر حملات شیطان و دجال محافظت کند و بر آنها پیروز گرداند. حضرت مسیح موعود علیه السلام 2 یا 3 بار این الهام را دریافت کردند، اما کسانی که از او اطاعت واقعی داشته باشند و به تعالیم او پایبند باشند بهره‌مند واقعی خواهند بود. در همین رابطه حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند به درستی که پیروان من تا روز قیامت بر مخالفان من مسلط خواهند بود. با این حال آنچه باید در مورد آن تأمل کرد این است که هر کسی که به دست من بیعت کند جزو پیروان من به حساب نمی آید تا زمانی که روحیه اطاعت واقعی را در درون خود القا نکند.
نمیتوان آن را جزء پیروان من به حساب آورد. اطاعت به این معناست که باید اطاعت کامل را نشان داد، مثل این که بگوییم کاملا در اطاعت خود غرق شده است. تنها در این صورت است که کلمه اطاعت کردن به معنای واقعی تحقق می‌یابد. از اینجا معلوم می شود که خداوند متعال برای من جماعتی را مقرر داشته است که در اطاعت از من کاملا فنا باشد و از هر جهت از من پیروی کند. خداوند متعال چنین جماعتی را عطا می کند خواه ما باشیم یا برخی دیگر، چه در حال و چه در آینده، یا کسانی که پیش از ما آمده‌اند با خواهندگی از ما باشند یا اکثریتی از ما، اما با این حال جماعتی به آن حضرت داده خواهد شد و این وعده خداوند متعال است. این حرفا به گونه است که آدم را تا ته می‌لرزاند. ضروری است که خودمان را ارزیابی کنیم و در معیارهای اطاعت خود تأمل کنیم. آیا ما در تلاشیم تا پذیرای دعای حضرت مسیح موعود علیه السلام برای جماعت خود و کسانی باشیم که او را واقعا پذیرفته‌اند؟ آیا ما برای رسیدن به فضل خداوند متعال که خداوند به حضرت مسیح موعود علیه السلام برای پیروانش وعده داده است تلاش می کنیم؟ آیا ما در تلاشیم که تا به آن معیارهای تقوا را به دست بیاوریم که حضرت مسیح موعود علیه السلام در اعضای جماعت می‌خواهند ببینند؟ اگر نه، پس این دعاهای مدت کوتاه بودند و فقط دعاهای رمضانند. عبادت و گریه چند روزه ما را مستحق نعمتهای خداوند متعال به حضرت مسیح موعود علیه السلام وعده داده است نمی کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در توضیح بیشتر در این باره در کتاب کشتی نوح می فرمایند روشن شود که تایید بیعت تنها به زبان هیچ است مگر اینکه با عزم و اراده کامل به آن عمل شود. تا انسان با عزم کامل به آن عمل کند، هرگاه انسان قصد انجام کاری را داشته باشد برای آن دعا کند و با اراده کامل عمل کند. پس هر کس به تعالیم من عمل کند وارد خانه من می شود که خداوند متعال وعده داده است انی احافظ کل من فی الدار، یعنی من از هر کسی که در چهار دیواری خانه شما باشد محافظت خواهم کرد. از این رو حضرت مسیح موعود علیه السلام برای در امان ماندن از هر مصیبت و بلا ما را به تلاش و کوشش در پناه خداوند متعال با اخلاص کامل تلاش کنید، یعنی با پیروی خالصانه از تعلیم او در پناه خداوند قرار بگیریم. سپس مشاهده می کنید که چگونه خداوند متعال شما را از هجوم شیطان و دجال حفظ می کند. در واقع در نتیجه خداوند متعال ما را به سلاح‌های لازم برای شکست دادن شیطان مسلح می کند. ما نه تنها محافظت می شویم بلکه می توانیم به شیطان حمله کنیم و بدین وسیله او را دفع کنیم و از حملات دجال محافظت کنیم و آن را نابود کنیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام در یکی از موارد فرمودند باید در نظر داشته باشید که مردنش یعنی مردن شیطان فقط با گفتن به زبانت که شیطان مرده نمی میرد. شما باید با اعمال خود ثابت کنید که شیطان مرده است. مرگ شیطان باید در کردار شما آشکار باشد نه در گفتار شما. نباید صرفاً شفاهی اعلام کرد که شیطان مرده است
بلکه در هر عمل، هر کار و هر حالتی باید این حقیقت را نشان داد که آنها باید شیطان خود می جنگید. خداوند وعده داده است که شیطان در زمان آخرین مسیح به طور کامل خواهد مرد. با اینکه شیطان با هر کسی است، اما شیطان پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم مسلمان شده بود. ما یک سنت و نمونه پیش رو داریم. اگر بخواهیم شیطان را شکست دهیم، بر ما واجب است که از این سنت پیروی کنیم. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند به همین ترتیب خداوند متعال وعده داده است که شیطان در این عصر مسیح موعود به کلی ریشه کن خواهد شد. شما قبلا می دانید که شیطان از خواندن لا حول ولا قوت الا بالله فرار می کند. حضور انور فرمودن لا حول را بخوانید و شیطان فرار می کند. اما شیطان اونقدر ساده نیست که فقط با اعلام شفاهی شما از لا حول ولا قوت الا بالله فرار کند. اگر لا حول بخواند شیطان فرار می کند. اگر 100 بار لا حول این طور خوانده شود فرار نمی کند. حقیقت این است که کسانی که در ذات وجودشان لا حول ولا قوت رسوخ می کند و پیوسته از خداوند متعال یاری می طلبند و پیوسته از او استعانت می جویند، نجات یافته‌اند. باید با جدیت بخوانند و باید بدانند که چه می خوانند، نه اینکه چیزی را بی هدف به زبان بیاورند. و اینها کسانی هستند که به موفقیت می رسند. سپس در مجلسی حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند یادتان باشد که خداوند متعال قرآن کریم را با دعا آغاز کرده است و با دعا نیز خاتمه داده است. این نشان می دهد که انسان آنقدر ضعیف است که بدون لطف خدا نمی توان پاک شود. حضرت مسیح موعود علیه السلام در یکی از مجالس خود به این مطلب اشاره فرمودند. در روایت دیگری آمده است خود را پاک مپندار، زیرا هیچ کس پاک نمی شود مگر این که خداوند او را پاکیزه کند. با این حال حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می فرمایند و بدون کمک و استعانت او نمی توان در نیکی پیشرفت کرد. اگر بخواهد در تقوا برتری یابد و پیشرفت کند به یاری خداوند متعال نیاز دارد. در حدیثی آمده است که همه مردند مگر کسی که خدا او را زنده کند و همه زیان دیده‌اند مگر کسی که خدا او را هدایت کند و همه نابینا هستند مگر کسی که بینا باشد. به طور خلاصه حقیقت این است که غل و زنجیر عشق دنیاوی مانند زنجیری است که بر گردن او پیچیده شده است تا زمانی که از فیض خداوند برخوردار شود. تنها کسانی از آنها رهایی می‌یابند که مورد برکت خداوند هستند. اما باید در نظر داشت که حتی لطف خداوند نیز برای شروع آن نیاز به دعا دارد. اگر می‌خواهد به نعمت‌های خدا برسد باید برای آن دعا هم بکند. گمان نکنید که دعا فقط چند کلمه پوچ است. در مقابل دعا نوعی مرگ است که پس از آن حیات حاصل می شود. چنان که در 2 بیتی پنجابی آمده است که ترجمه‌اش این است کسی که التماس می کند باید اول بمیرد و یکی باید اول بمیرد تا بتواند التماس کند. اگر کسی بتواند این کار را انجام دهد فقط در آن صورت باید التماس کند. دعا اثر مغناطیسی دارد، جذب فیض و فضل می شود. چه دعایی است که مدام با زبان تکرار کند اهدنا الصراط المستقیم، در حالی که درگیر افکار دنیاوی است که چگونه قرار است فلان معامله را انجام دهد
یا فلان کار را ناتمام میماند یا باید چنین اتفاقی میافتاد یا اگر اوضاع تغییر کرد این کار را میکرد. یعنی فکر آدم مشغول کارهای دنیاوی است، اما زمانش به صورت خودکار دعا می کند. این فقط تلف کردن عمر است. تا زمانی که انسان کتاب خدا را تقدم نداشته باشد و به آن عمل کند، نمازش صرفاً وقت تلف کردن است. باید احکامی را که خداوند متعال در قرآن کریم برای ما مقرر داشته است بخوانیم. ما آنها را در ماه رمضان خواندیم و در سخنرانی ها نیز به آنها گوش دادیم. باید به آنها نگاه کرد و به آنها عمل کرد. در این صورت زندگی فرد انجام می‌دهد یک زندگی واقعی خواهد بود. زندگی آنها مانند کسانی می شود که خداوند فضل خود را به آنها ارزانی داشته است. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند در قرآن کریم به صراحت آمده است: قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. یعنی وقتی دل آدمی در جریان دعا می شود و به چنان ارادت و اخلاصی خود را در برابر آستان الهی به زیر می اندازد که گویی به کلی در او گم شده است و در حالی که افکار دیگر را رها می کند فقط از او فضل و یاری می طلبد و او می تواند به چنان تمرکز ذهنی دست یابد که نوعی رکت و ظلم ایجاد شود. آنگاه درهای موفقیت باز می شوند. تنها مؤمنانی رستگار می شوند که نمازشان سرشار از حرارت و خشوع باشد. تنها زمانی که قلب این شکل کاملا آب شود درهای موفقیت باز می شوند. صلوات و عنایت خداوند متعال زمانی فرا می رسد که انسان با اخلاص به سوی خداوند متعال دعا کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند آنگاه در موفقیت باز می شود و بدین وسیله عشق دنیا کم می شود. این به این دلیل است که دو عشق نمی توانند در یک مکان وجود داشته باشند. اشاره شده است هم خداخواهی و هم دنیای دون، این خیال است و محال است و جنون. ادعای عشق به خدا و دنیا به طور همزمان آرزویی است، غیر ممکن است. این دو چیز نمی توانند با هم وجود داشته باشند و دیوانگی محض است. به همین دلیل است که خداوند بعد از آن می فرماید والذین هم عن اللغو معرضون. یعنی و از هر چیزی که بیهوده است دوری می جویند. در اینجا بیهوده بر جهان دلالت دارد. هنگامی که انسان در دعاهای خود رکات و تضرع را تجربه کرد، عشق دنیا در قلبش فروکش می شود. این بدان معنا نیست که بعد از آن شغل، کشاورزی یا تجارت و غیره را رها کند، بلکه به این معناست که شروع به دوری از کارهای پیش پا افتاده‌ای می کند که با فریب همراه است و او را از خدا دور می کند. چون این شخصی از کارهای دنیاوی که برخلاف دستورات خداوند متعال است دوری می کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در تشریح این مطلب در جمع دیگری فرمودند خداوند متعال می فرماید رجال لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله. یعنی از بندگان ما کسانی هستند که در کار بزرگ خود لحظه مرا فراموش نمی کنند. یعنی کار می کنند ولی خدا را فراموش نمی کنند. به کسی که با خدا رابطه ای دارد اهل دنیا نمی گویند، بلکه دنیاوی کسی است که خدا را رها می کند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در بیان صفات برگزیده خداوند فرمودند نتیجه گریه و التماس و خضوع و تضرع در برابر خداوند این است که برای چنین شخصی
حب ایمان بر هر چیز دیگری اولویت می یابد. حب دنیا و حرص و طمع و عیش و نوش و جلال این تعریف تقدم ایمان بر دنیا است، زیرا اصولا یک عمل فضیلت بعدی را جذب می کند و یک گناه باعث تحریک بعدی می شود. هنگامی که در نمازهای خود خشوع نشان می دهند، غریزه آنها را به دوری از باطل می کشاند و از این دنیای ناپاک می گریزند. حب دنیا از بین می رود و محبت خدا در آنها پدید می آید. دعایشان آنها را به سوی تقوا سوق می دهد. همانطور که در خطبه گذشته در توضیح لا اله الا الله اشاره کردم، با وجود داشتن وظایف دنیاوی، هدف اصلی آنها آرزوی محبوب خداوند متعال است. این معیاری است که ما باید به آن برسیم تا شیطان خود را از بین ببریم. اگر برای نگهبانی از شیطان لاحول می‌خوانیم، در هر لحظه باید در ذهن ما جاودانه شود که خداوند متعال صاحب همه توانایی‌ها و قدرت‌ها است، به اندازه‌ای که بدون فرمان خداوند متعال برگی نمی‌افتد. اکثر ما خواهیم گفت که این اعتقاد ماست و این را میپذیریم، اما وقتی زمان عملی شدن این عقیده فرا میرسد، دیگر ترس‌ها، دغدغه‌های دنیاوی، عشق و امیال بر عشق به خداوند متعال غالب می شود. بنابراین ایمان واقعی به خداوند متعال، به عبادت واقعی خداوند متعال، باید شرایط جسمانی و روح ما تأثیر بگذارد. وقتی این معیار عبادت ما شد، آنگاه اخلاق ظاهری و بنیادی ما نیز به ارتفاعات جدیدی پیشرفت خواهد کرد. دلها، ذهنها و روحها پاک می شوند. با در آمدن پناه خداوند متعال در برابر حملات و نیرنگ‌های مختلف شیطان مسون می ماند. انسان به آن مراتبی از عبادت می رسد که غیر از خداوند هیچ کس نمی تواند در آن نفوذ کند. در کنار تقوا، در اقامه نماز و عبادت باید توجه داشت که در حدیثی آمده است که اصل عبادت نماز است. هنگامی که ما برای رسیدن به این گوهر کوشش کنیم، در اقامه نماز و عبادت به انصاف عمل می کنیم، ما کسانی خواهیم بود که به خدای متعال تقرب پیدا کنند. ما کسانی خواهیم بود که در روح و جسم ما انقلاب می کنیم، وگرنه نماز ظاهری صرفاً هیچ سودی ندارد. افراد بیشماری هستند که نماز می خوانند و برای عبادت به مسجد می روند، اما در ارتکاب ظلم و ستم از همه حد و مرزها فراتر رفته‌اند. این سازمان‌های تروریستی و به اصطلاح روحانیون به نام خداوند متعال و رسول او صلی الله علیه وسلم مرتکب هر نوع بی‌عدالتی می‌شوند. این مردم آرامش جهان را از بین برده‌اند. آنها دنیا پرستانی که برای مقاصد دنیاوی مرتکب ظلم می‌شوند ظالم ترند. ظلم آنها برای دنیا طلبی است، در حالی که این افراد به نام خداوند بخشنده و مهربان و رسول خداوند صلی الله علیه و آله و سلم که رحمت همه مردم بودند ظلم می کنند. نمونه های شیطانی آنها باید یک احمدی را به تثبیت نمونه های معارف اسلامی در سطح عالی سوق دهد. نماز و عبادت و مناجات ما برای رسیدن به رضای خداوند متعال باشد.
اگر به این هدف برسیم بیت خود را با حضرت مسیح موعود علیه السلام گرامی داشته و از برکات رمضان نیز بهره مند شده ایم. حضرت مسیح موعود علیه السلام در مورد این که نماز ما چگونه باید باشد، به چگونه می توانیم حق نماز را ادا کنیم می‌فرمایند: پس باید به خاطر داشت که نمازهایمان چیزی است که به رفع مشکلات و دفع بلاها کمک می‌کنند. اما این صلوات به معنای نمازی نیست که عوام به عنوان مراسم می‌خوانند، بلکه آن نمازی است که دل انسان در حال سجده بر آستان خدا نرم می‌شود، چنان که گویی دل در حال آب شدن است. ضمناً باید فهمید که نماز نگهبانی است، نه این که خداوند به آن محتاج است. او غنی عن العالمین است، یعنی نیازی به چیزی ندارد، یعنی انسان نیازمند نماز است. بدیهی است که انسان برای خود خیر می‌خواهد. حقیقت این است که انسان برای خود خیر می‌خواهد و به همین دلیل است که از خدا کمک می‌گیرد. انسان برای خود از خدا یاری می‌جوید. برقراری پیوند با خدا یعنی کسب خیر و فضیلت واقعی. اگر تمام دنیا بر ضد چنین شخصی روی بیاورند و به دنبال نابودی او باشند، هیچ ضرری به او وارد نمی شود. زیرا اگر خدا نیاز داشته باشد 10 میلیون نفر را به خاطر او نابود می کند. خداوند میلیون ها نفر را در ازای همین فرد نابود می کند. به یاد داشته باشید که نماز چیزی است که موجب اصلاح امور دنیاوی و معنوی می شود، به شرط آن که فقط برای خدای متعال نماز بخواند و حق عبادت را ادا کند. ولی اکثر نمازگزاران در نمازشان لعنت می شوند. خداوند متعال به ما توفیق بدهد که حق نماز را ادا کنیم. خدا کند که معیار نماز هرگز موجب نارضایتی خداوند متعال نشود. خدا کند که مشمول عنایات خداوند متعال باشیم. خدا کند که با خداوند متعال رابطه‌ای برقرار کنیم و بدین وسیله در وعده هایی که خداوند متعال به حضرت مسیح موعود علیه السلام وعده داده است شرکت کنیم. خدا کند که عادت عبادت را در فرزندانمان بیاوریم که نه تنها نجات آنها بلکه نجات نسل‌های آینده را تضمین کند. هنگامی که این امر محقق شد، آنگاه همانطور که حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند: هیچ نیرنگی در دنیا یا حمله شیطانی نمیتواند جلوی پیشرفت ما را بگیرد. حتی اگر دنیا هزاران نقشه برای خراب کردن و نابودی ما داشته باشد، نمیتواند به ما آسیبی برسد. در حقیقت همان گونه که حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند: خداوند متعال میتواند میلیون ها انسان را به خاطر بندگانش نابود کند. پس ما باید برای رسیدن به محبت خداوند متعال و رضای او تلاش کنیم و معیارهای عبادت خود را واقعا بالا ببریم. قطعا دجال در این عصر نابود خواهد شد. این وعده است که خداوند متعال به حضرت مسیح موعود علیه السلام داده است و هیچ شکی در آن نیست. سعادت ما خواهد بود که با بالا بردن معیارهای عبادت و بهبود شرایط خود جزء کسانی باشیم که حق الناس بودن در جماعت حضرت مسیح موعود علیه السلام را به جا می آورند. یکی از روش‌هایی که حضرت مسیح موعود علیه السلام برای ادای این حق مقرر فرموده‌اند این است که نهایت حرارت و تواضع را در خود نشان دهد و در هنگام دعا گریه کند. به عبارت دیگر گریستن و اظهار اندوه کامل و با خضوع و خشوع انسان را به این امر قادر می سازد. بنابراین برای رسیدن به این مطلب و این رتبه باید تلاش کرد. و چگونه می‌توان این کار را انجام داد؟ حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند:
هیچ لحظه ای از شبانه روز شما خالی از نماز نباشد. از وقتی به این حالت رسیدیم مشمول لطف خداوند متعال می شویم و هر هجوم شیطان و دجال بیهوده و بی اثر می شود. خداوند متعال به ما توفیق دهد که از تعلیم او و پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم پیروی کنیم و عمر خود را بر اساس خواسته های حضرت مسیح موعود علیه السلام بگذرانیم و دین وسیله حق بیعت خود را ادا کنیم. باشد که رضایت خداوند متعال تنها هدف ما باشد. عهد ببندیم که هرگز آروم نگیریم تا زمانی که بتوانیم تحولی ناب در درون خود به وجود بیاوریم که شرایط ما مطابق رضای خداوند متعال باشد که هرگز اجازه ندهیم که شیطان بر ما یا فرزندانمان یا به فرزندانمان بیاید. باشد که در این راستا بکوشیم و تمام اقداماتی را که خداوند متعال و پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به ما مخته‌اند در جهت تحقق این امر انجام دهیم. باشد که ما نیز برای پاکسازی جهان از شر شیطان و دجال تلاش کنیم. خداوند متعال به ما توفیق این کار را بدهد. برای احمدی های پاکستان دعا کنید که خداوند متعال آنها را از نیرنگ های شیطانی مخالفان حفظ کند با حقه های شیطان آنها و حقه های شیطانی آنها را به آنها برگرداند. احمدی های مقیم پاکستان باید با شور و اشتیاق فراوان برای خود دعا کنند. نباید فقط به 3 یا 4 روز یا 1 هفته محدود شود. در واقع باید پیوسته دعا کرد و عهد کرد که زندگی خود را در جهت رضای خداوند متعال متحول کند. برای احمدی های در بورکینافاسو، بنگلادیش، الجزایر و برای احمدی های ساکن در هر کشور جهان دعا کنید. خداوند متعال هر احمدی را از نیرنگ های مخالفان حفظ کند. بر ایمان و اعتقاد هر احمدی بیفزاید. خدای متعال به ما توفیق دهد که در درون خود تحولی پرهیزگار ایجاد کنیم و به ما فرصت دعا عنایت فرماید و دعاها را نیز قبول کند. آمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.